خب اینجا روستای گلرود یا گلهارود نزدیک های زنجان و نزدیک به دریاچه تهم تا چش کار میکنه سبز، تا چش کار میکنه کوهستانی خیلی باحال، مراتع فوق‌العاده، گیاهای عجیب غریب و باحال و هوایی که اصلا دیگه نگم براتون، بسیار جذاب. ما قرار بود دیشب بریم دریاچه ولی خب نزدیک دریاچه شرایط کم کردن نبود، اومدیم اینجا و چند تا در واقع بچهای محلی، چوپونای محلی پرسیدیم و به ما گفتن که اینجا جذابه برای کم کردن. اومدیم، آدمای فوق‌العاده باحالی داره که آدم دلش بخواد 10 شب همونجا بمونه. خیلی خوشگله، پرنده های فوق‌العاده‌ای داره، رودخونه خیلی خوشگل کوچیکی داره از اون پایین رد میشه. حالا ما یه شب موندیم، کیف کردیم، ولی خب واقعا چون باید دوباره حرکت کنیم، ادامه مسیر بدیم، بیشتر نمیتونیم بمونیم. ولی از اون لوکیشنایی که دفعه بعد حتما، یعنی یه بار دیگه حتما برنامه میذاریم و میایم.
اینجا هم دریچه اوانه که توی منطقه علموت استان قزوین واقع شده و تقریبا میشه گفت از جاده اصلی علموت به تن کابون یکم باید رانندگی کنید تا بیاین به سمت دریچه اوان. روستای خیلی خوشگل، آدمای خیلی باحال و هوا هم که باز دوباره دارید میبینید.